درو. لعنت به من، دیدی چه غلطی کرد. اگه بخوای پیشت میمونم تا پلیس بیاد خونه تو رو بگرده و بهشون ثابت بشه که تو زن داری. بعدش میرم که مزاحمت نباشم. نه ازدواج اونجوری که تو دفاتر ثبت نمیشه. میتونی بهشون بگی ما تو ایتالیا ازدواج کردیم یا تو بلژیک. نه ما خب اینم بد فکر نیست. میدونی تو کله بزرگی داری. تو هم قلب بزرگی داری. Hey, stop that. بیا. به این زودی خسته شدی؟ نه هنوز راه درازی در پیش داریم. این اولین دفعه است که من این پله رو اینجوری میرم بالا. همیشه یه راست تا اون بالا میدوام. من از آدمایی که روی پله میمونن خوشم نمیاد. تو چی؟ منم همینطور، ولی امشب متاسفانه خیلی خستم. میخوای کولت کنم؟ نه پس بیا. تو که نمیتونی را بیایی، پس باید کولت کنم دیگه. نه من چیزیم نیست، فقط پام سر خورد. میبینی؟ تو چیزایی داری که منو یه خورده با آیندت امیدوار میکنه. شب بخیر چیکو. شب بخیر دوستی. شب بخیر باید مزید. لابد شب تو رو تو کافه میبینم، درسته چیکا؟ خب معلومه، چرا نباید ببینی؟ انگار خودش چراشو نمیدونه. خیلی به خیر گذشت. چی میدونی اگه من تو رو کول میکردم و میآوردم بالا این مردم بیکار چه حرفایی برام در میآوردن؟ انگار جنون امشب من تمام شدنی نیست. بیا. Sean is being brave tonight. Someday, Madame Frisson, you're going to meet with an accident, a hat pin through the keyhole or something. Chico, what have we got here? I'll thank you to mind your own business, you old buzzard. Wait till the house hear this. The women will die with envy. Madame de Bonheur, listen. Chico, you're throwing chickens on these roofs. What kind of a... Oh, come on, don't pay any attention to that evil one. She rides on a broomstick at night. Come on. مواظب این پله شکسته باش. بیا. میخوام یه چیزی نشونت بدم. اونجا رو ببین. آدمی که تمام روز تو گنداب رو کار میکنه دلش میخواد شبات اونجا که میتونه به ستاره ها نزدیک باشه. در عقبی خونه ای منه. مواظب باش. بیا نشونت بدم. چیه؟ چت شده؟ نکنه میخوای بگی بازم ترس برات داشته ها؟ بیا. نه هیچ وقت نباید پایین رو نگاه کنی، همیشه بالا رو نگاه کن. حالا فقط یه چیز تو دنیاست که تو ازش میترسی. تو خیلی پیشتر از اینا باید از اون دخمه میومدی بیرون. باز دیگه چت شده. گریزت. اون یکی از گربه های آریستایده. نکنه میخوای بگی از گربم میترسی. نگاه کن. دیدی؟ اون اومده اینجا ببینه چه خبره، بعد بره همه چی رو برای آریستاید تعریف بکنه. میبینی؟ من باید برم آریستاید ببینم. اون دیشب بهم گفته بود امروز شانس بهم رو میاره.
خب اینجا رو میپسندی؟ اینجا بهشته. یه دقیقه صبر کن ببینم. تو که این جریان جدی نگرفتی، درسته؟ خودت میدونی که چون ناچار بودم تو را آوردم اینجا. آره. تو که از این پیشم از سوء استفاده نمیکنی؟ نه همچی کاری نمیکنم. داین وقت خواب اونجاست. بیا تو چیکو. سلام آریستاین. میتونم امشب اینجا بخوابم؟ به همین زودی تو رو از اتاقت بیرون کرد؟ این خودش هشدار خوبیه. لابد گریزت قضیه دختره رو به تو گفته. والا ممکنه ستارهات گاه گداری راست بگم، ولی حرف زدن گربه‌هاتو نمیتونم هضم کنم. صبح بخیر گابین. صبح بخیر دوست عزیز. من یه کارت دارم که روش چیزایی نوشته شده. این هاشش. دوست خیابون شور من، به تبریک میگم. متشکرم دوست عزیز. خب همکار عزیزم، انگار ما همسایه هم هستیم، پس باید بیشتر از اینا هم دیگر رو ببینیم. مایه خوشبختی منه. دلم میخواد با زن من آشنا بشی. باعث افتخارم. ماری، میخوام با همسایه عزیزمون آشنا بشی، همشهری خیابون شور من چیکو. مادام گابین. مسیو چیکو، ما باید با هم رفت آمد بکنیم، با شما و مادام چیکو. داین بیا اینجا، میخوام تو رو با همسایمون آشنا کنم.
این مادام چیکو یه خورده سرگیجه داره، میترسه بخوره زمین. البته ترسش کاملا بیمارده. خیلی خوشبختم مادام چیکو. خیلی خوشبختم. خب چیکو، انگار دیگه باید بریم سر کار. بله درسته؟ اجازه میدی تا دفتر آقای کمیسر بهداشت همراهت بیام؟ باعث خوشبختی منه. پایین تا رو میبینم. 5 دقیقه دیگه دوست عزیز. ببخشید. صبح بخیر. صبح بخیر. کلاه من کو؟ چه بوی دلانگیزی. انگار یه چیزایی پختی. اگه خیال کردی میتونی از راه شکم وارد قلب چیکو بشی، باید بگم سخت در اشتباهی. اگه میدونستم با اونا اونجوری رفتار میکنی اصلا صدات نمیکردم. ببخش، دیدن اون تخته نفس من بند میاره، چه برسه به اینکه برم روش. خیلی خوب خیلی خوب خیلی خوب. آدم وقتی تصمیم بگیره که بترسه همیشه ترسو باقی میمونه. دیدی چی کار کردم؟ به اونا گفتم تو خانم چیکو هستی. خب چرا این کاری کردی؟ والا برای اینکه من مرتب کارایی میکنم که نمیخوام بکنم. طبیعیه که وقتی پلیس بیاد اول از در و همسایه ها سوال میکنه. لابد تو فکر اینشو نکرده بودی. کرده؟ صبر کن ببینم تو اینجا چی کار میکنی. خودم میتونم کارشو بکنم. خب برای تهیه غذا لازمت میشه. بس به هر حال مجبورم چند روزی تو رو اینجا نگه دارم. جای شکرش باقیه که دستپخت خوبی هم داری. خب خداحافظ. دلت میخواد از این طرف خیابون شروع کنید دوست عزیز؟ از هرچه که تو بگی دوست عزیز. فشار آب این شیر بهتره. ما بهتر از اینجا شروع کنیم. صبح بخیر دوست عزیز گابین. صبح بخیر دوست عزیز صبح چیکو. بخیر موش گنداب رو. میبینی دوست عزیز فقط یک دور. فقط یه دور. آره اگه اشکالی چیزی متشکرم. داشتی من پشت همین پیچ هستم. ضمناً به مزخرفات این مغنیای گنداب را اهمیت نده. چشم. بذار ببینم. اون گفت فقط یه دور. اینجوری. تو اشتباه کردی چیکو. آره لعنتی، من حوصله این گربه ها رو ندارم. دیشب همش میو میو کرده، اصلا نتونستم بخوابم. چیکو میگه علتش اینه که شب 14 ماهه. اونم مزاحم خواب شما نشدن؟ نه، یعنی مزاحم خواب من نشدن. چیکو باریستات خیلی دوسته. فکر میکنم بهتره